وایس. نقاشی برای دهه فجر کلاس 4 رنگی میکشیم بچرخ جیبای مخفی شل شد تموم. میتونی ببری وایس. میخوای سالا رو بکنم بگم این میاد پشت پای میکنه. اومده. مرتضی رو بگو گوسفندا کجا بذاره بابا؟ همینجا؟ آره اون برنم خوبه؟ آره ای لقکی یه خود دکاش بریم آها تو کنه کنه برگرد تو برگرد سب کن این کتاب کن موضوع نه این خط کن نه
سارا دنبال یه نقاشی چی میخوام؟ کوزه قیچی داری؟ نه کوزه قیچی از کجا نقاشی برای دهه فجر کلاس 4 کوزه اینو بکش اینو تو بکش آقا چه دخترم نیاری؟ آقا دیگه نباید بچه ها بیاریم پس ببرش الان میاد خرف کاری میکنه خودت هم با مرتضی برو خدا بچه ممنون باش مرتضی دیگه برو بچه کوچکا صدای بهمن آسان ردشون کردم برو اینو کی میکشه؟ اونی که خانم به ما داده بود همین شکلی بود آره فقط کامل نبود رنگ خب بشینید اینو بکشید ما نمیتونیم بسخته آخه چی میگه پس داخل مرسیم دیگه من بعد ما نوشتم آسون ترینش بود این سخت ترینشه آسون تر از این پیدا نمیشه تو میتونی بکشی ما نمیتونیم خب اینو بنویسیم فاطمه پاشو برو آبرنگ یه بابرنگ بکشیم کوزه بابرنگ زشت میشه. چرا میشه؟ نه کوزه نگاه کن فقط این ساقه‌هاشو مثلا رنگشو باید چی کنی؟ آقا کوزه نه من بابرنگ مشکی بهتره. آقا کلشو مشکی کنیم اون وقت که زشتر میشه رنگی میکشیم سعی کنید بکشید ببینیم خطی بهتر میشه بکش تو من نمیتونم آخه زشت میشه این خراب میشه این بعدی لازم به طور کلی اصلا مسخره نداره چیز خنده‌داری نیست اون بر آهنگ گذاشته بیا برو بردارم چتونه راحت باشین براتون رو غذا گوش نشه آبا چی رو بیار من درست کنم من تو برم خالک بازی کنی این بچه این بچه مثلا یه اونه وقتی کارونم انجام نمیدین شما ما کی کار انجام دادم برات خیلی راحت چیه چی میشه دیگه یکی دو تا سه آقا یه بزن 8 نفر یک دو 8 6 مسئولیت رنگ آمیزی و برش زدن با شکوفه فصل من تو با روزنامه دیواری کار داریم کوسن ما چیکار کنم وسایل اضافه رو جمع کنید کوسن من با تو میام نه کوسن من چیکار کنم تو این مبنی رو تو برگاچار وارد کن دراز اینطوری بنویس از یه طرف شروع کن همین مطلب مثلا چانچین نه کوسن خوبه دیگه آقا میخوای روزنامه دیواری بچسبونیم اصلا فکرشم خب باش داخل دفتر نقاشی میکشم این خراب میشه آقا تو برگاچار بنویس باقی برگاچار بنویسم بله
از دست روزنه بیار. این چه جور شد؟ ما بکنیم؟ اینا سخته. نیست باور کن کوسه سخته. خیلی نه سخته. نه تو رو خدا راحته. نه سخته. در ایر بده. بچه کوسهش از ماتی که دار در ایر بده. این کیه میکشی؟ آنه. سارا پاشو برو خیلی بیادبی. من تایی من آره قرار خوشگل تر میشه ماشا پیدا شد؟ آره کجا؟ پیش مامان. آفر نکنی الان دسته ها نکنی دسته چیه؟ آستین چیه؟ خودم اینجوری کشتم. زد مرتضی برد خبرم نشدیم. آبرم رو دوشنبه داشته باشم برم؟ نه چرا؟ چون یه دلیل یکم از اینجا برش بزن که حرف نزن دیگه شد اینو برای توی سارا هیدری بگی برش بزن. اینجا جای نیست برای کوزر بکن آقا این اینجا بهتره. بگی دیگه اینجا بهتره. نه آقا اونجا نه اونجا یه چیز دیگه میخواد چی میشه؟ دست با هم چسبوندمش کوسه حالا اینو چای میکنم. چشم کار دارم. خدا. آقا سارا توسی میدی؟ توسی نداره سارا. با مداد داره. نه فهم میخواد خودکار خوب بردم چسب دادن چی؟ بالها آقا من 22 بهمن می‌نویسم برش بزن. خب گفتم داریش چی؟ نمیداری روزنامه دیواری سازنده کوثر حیدری فاطمه محمدی شکوفه رضای شکرزی. همین آقا خب اونا که کمک نکردن همه روزنامه دیواری و امروز ما 4 تا فقط درست کردیم تو کلاس همه اینا رو نیاش فقط این 4-5 تا عکس آورد. آقا اینجوری خارم جایی که تو اصلا نمیشه چی؟ جایی که تویی اصلا دیده نمیشه. اینجا؟ آره دیده نمیشه؟ نه یکم بیارش بالا بریم دستم بچرخون شل شد؟ چی؟ یه جوری بچرخون شل شد وقتی اون شل شد آروم بیارش بالا شل شد؟ بیا بالا بیا ببین اینا دیگه آره آقا ببین اینو آقا کنم باشی دوست داشتنیم بود امروز کندش چرا؟ نمیدونم داشتم قوه کن آقا دفترم اینطوری مچالش کرد گفتم آقا بده گفت اینطوری مچالش کرد کند بیا ببین خوبه یا نه بیادم. بیا ببین کوسر ببین تا اینجا من میاد آره. خب بزن زد ضبط هست سفتش کردی اون رو شل نشه یه وقت نیفته سفت بی دست بزن شو خوبه این بری بچرخون این بری اینور چرخوندمش اون بری شل شه این بری بچرخون اینوری چرخوندمش شل میشه اینوری شل میشه اینوری سفت میشه ریاضیات چی کلاست صبر کن نه اینوری سفت آقا ریاضیات چی کلاست کجاست من اینوری چرخوندم اون بری شل میشه کوسر نکن اینوری شل میشه اینوری چرخوندم نه هر رنگ میکنی بکن پاک کنی بده من شکل بنفش وایسا بیا بنفش دستات من اینطوریه بنفش قهوه‌ای نه بلم کن دیگه کسا یه چیز به سارا و حواس منو پرت نکنه سارا مزاحم هم اول که دامان گفتم نذاره این چیزا رو بیا بنفش یه بنفش بیا یه آبی دهه کسا اینطوری خوبه یا نه بله از من
بس بریم رنگ چیزه با مداد رنگی هم میشه رنگش کن بیا بسم الله الرحمن الرحیم تمام شد دیگه بچه‌ها. اینجا هیچی نمیچسبونی. اونجا اون گوشه باید بنویسه خودمون کلاس اینجا این کلاس شیشمی که هست خب برای ما خیلی گل است بچه‌ها. کلاس شیشمی چیزه بچه‌ها فست نمی‌کنی برای ما همه خوشگل‌تره؟ آره برای ما تازه گنده هم هست مینا گروه دختر گروه دخترانه کلاس 4 حالا آقا همین برگی رنگی نشی زود درست کنیم و باید اون خانه حالا میدیم تا باید آره بریم تا بازه بریم بزرگ بیاشو چوبه بازه چهارتایی سواشیم نه یه نفره باش تک تکی این دوباره زرد داریم بچه ها وسایلامون رو جمع کنیم حق آمد باطل نابود شد باطل نابود شد نه باطل رفت کی نوشته باطل رفت؟ پسرا نه پسرا کلاس نه نگاه کن حق آمد باطل رفت خب همینه نه باطل نابود شد نه حق آمد باطل رفت اصلش اینه اون چیز اون به نه معنی که حق چطوری میشه نه که به سوره آره حق بیجه حق بیجه الحق بی